سلام به مخاطبای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. این ویدیو از یک شخصی به نام کایله. قبلا از این خونه براتون ویدیو زیاد گذاشتم. توی زیرزمین خونه کایل اتفاقات ماورایی زیادی افتاده. یه روز متوجه میشه که یه صدای نامفهومی داره توی زیرزمینش میاد. اولش فکر میکنه شاید یه حیوانی هستش که رفته اونجا، اما همراه با اون صدا اتفاقات عجیبی هم شروع میشن. انگار که دو تا چیز به هم مرتبط بودن. شب تصمیم میگیره که بیاد تحقیق کنه. میره توی زیرزمین و این چیزیه که ثبت دوربینش شده. I just saw something. Oh, me. Okay. Oh. بچه‌ها قبلا توی این زیرزمین یه چهره کاملا مشخص تشکیل میشد. این بار یه سایه نامشخص که سری میارک میکشه و بعد پنهان میشه. اینو گفتم که فکر نکنید این ویدیو قدیمیه. این جدیده و این شکلی که ظاهر شده کاملا متفاوت با قبلی هستش. این کاملا یه سایه سیاهه که فقط سرک میکشه و همزمان یه صدای ضعیفه که متعلق انگار به یک کودکه. اما همونطور که دارید نگاه میکنید بعید میدونم که این یک کودک باشه. این یه موجودیه که داره صدای یک کودک رو در میاره و همونطور که دارید میبینید کاملا مشخصه که چیه. این آقایی که دارید میبینید یوتیوبره و اسمش ناترشات هستش. اون توی خونش مشغول وبلاگ نویسی بوده و با مخاطبانش در رابطه با اتفاقات عجیبی که توی خونش میفته صحبت داشته میکرد. اون داره توضیح میده که یه صدای غیر قابل توضیحی اطراف خونش شنیده، اما اون در حالتی که داره این تجربه رو تعریف میکنه با حالت نیمه شوخی به اون میخنده. حالا نگاه کنید ببینید که چی ثبت دوربینش شده. I don't know if I can explain that or what is going on. If you believe in ghosts, if you don't believe in ghosts, I want to hear from you guys, man, because maybe there's something I should be doing in here to stop it. I have no idea. But yeah, I just want to share it with you guys. ناتر شروع به جمع‌بندی ویدیو میکنه و به صحبت کردن با دوربین ادامه میده. اتفاق نگران کننده پشت سرش میفته. برای کسری از ثانیه یه شکل مهمانند سفید کمرنگ توی پس زمینه ظاهر میشه. شکل قبل از اینکه تقریبا محو بشه شبیه انسان به نظر میرسه. ناتر هیچ واکنشی نشون نمیده و به صحبت کردن ادامه میده. کاملا بیخبر از این چیزی که پشت سرش داره اتفاق میفته بوده. بینندگان میگن که این چهره دقیقاً همون چیزی هستش که اطراف خونش داشته پرسه میزده و صدا در می آورده. حالا نظر شما چیه؟ حالا این ویدیو اینجا تموم نمیشه. ناتر بعد از اینکه این ویدیو توی فضای مجازی به سرعت پخش میشه تصمیم میگیره که پاشو فراتر از اون چیزی که بود بذاره. اون میاد چندین دوربین در اطراف خونش نصب میکنه و اونها رو به سمت مناطقی که معتقد بوده صدا از اونجا میاد نشونه میگیره. اون سیستم رو روشن میذاره و به کارهای روزمره‌اش میرسه به این امید که چیزی رو با دوربین ثبت کنه.
توی این ویدیو توی اتاقای مختلف دوربین داره نشون میده که هیچ چیز نیست و هر چند ثانیه یک بار صحنه عوض میشه. اتاق کاملا خالی و ساکنه و هیچ چیز غیر عادی نیست. اما وقتی به آشپزخونه برمیگرده دوربین ناگهان به جلو پرتاب میشه، انگار که کسی هولش داده باشه. هیچ کس توی اتاقا نیست. هیچ حیوان خونگی در اون نزدیکی نیست و هیچ چیز قابل مشاهده‌ای هم ما نمیتونیم ببینیم. کمی بعد از ضبط ویدیو قطع میشه. بینندگان با صحنه دیگر توی اون خونه مواجه میشن که هیچ توضیحی براش وجود نداره. و دقیقاً 2 تا اتفاق توی این خونه افتاد. یکی اون مه روشن و یکی دسته جاروش بعد از اینکه دوربین چپ شد حرکت کرد. این ویدیو برای مکزیکه و یک ویدیوی بیکیفیتی هستش. برای سال 2014 بوده و بیش از 10 ساله که این اتفاق افتاده، اما به تازگی وایرال شده. در طول یه بازی بیسبال یکی از والدین در حال ضبط کردن یه ویدیو از بچهش بوده. هیچ کس زمانی که این اتفاق داره میفته اون موجود رو نمیبینه. ببینیم. در وسط میدون در حالی که بچه‌ها دارن بازی میکنن یه موجود بسیار عجیب توی اونجا ظاهر میشه. هیچ کس قادر به دیدن این موجود وسط اونجا نیست، اما توسط دوربین این موجود ثبت شده. میبینید چقدر عجیب و غریبه؟ خیلی‌ها که این ویدیو رو دیدن ادعا کردن که این واقعا یه موجود ماوراییه، اما موجودی که بین بعد زندگی میکنه و کافیه که فقط به ظاهرش نگاه کنیم. خیلی ظاهرش عجیب و غریبه. انگار بچه‌ها یه برقی هم میزنه. میبینید؟ حالا اگر با دقت نگاه کنید دقیقاً 2 تا هستن. یکیشون انگار سر و پا ایستاده و کاملا مشخصه، اما اون یکی انگار حالت نشسته داره و به براقی این نیست. انگار یه الکتریسیته توی بدنه. اونی که سرپا هست وجود داره، توی اون یکی کمتر. هیچ توضیح منطقی برای این اتفاق وجود نداره. و اون یکی کوچیکه انگار گهگاهی هم ناپدید میشد و دوباره برمیگشت. این ویدیو از یک نگهبان امنیتیه که مشغول گشت‌های روتین شبانش بوده که یه دفعه یه صدای عجیبی توی ساختمون میپیچه و اون فرض میکنه که یه کسی به زور وارد شده و به جای دویدن با دقت و آهسته و سنجیده حرکت میکنه. اون راهروها رو یکی پس از دیگری بررسی میکنه و دقیقاً به گوشه کنارها هم سر میزنه. میره سراغ انباری. برای چند دقیقه همه چیز ساکته، خیلی ساکت. بعد بدون هیچ هشداری یه جسم بزرگ یه دفعه خود به خود به زمین میافته. صدا اونقدر بلنده که توی تموم ساختمون میپیچه. Beer selling? Oh, it stinks in there. What's in there? Oh, it's somewhere else. Hell. Okay. Jesus Christ. Hey! Did that move? Okay, let's get out of here. Okay, now. Jesus Christ.
نگهبان فوراً از دیدرس ناپدید میشه. مشخصه که از اونجا که اونجا اتفاق افتاده شوکه شده. بعد از لحظه‌ای خودش رو مجبور میکنه آروم بشه و عقب نشینی میکنه. سعی میکنه تمرکزش رو حفظ کنه اما هیچ چیزی تغییر نمیکنه. نه رد پایی، نه حرکتی و نه هیچ نشانه‌ای از حضور کسی دیگه. عجیب‌تر این که هیچ توضیح روشنی برای چگونگی سقوط این شی وجود نداره. هر چیزی که باعث این صدا شده ممکنه اصلا انسان نباشه. اون جستجو رو متوقف میکنه و به سمت خروجی میره و در نهایت ساختمون رو به طور کامل ترک میکنه. به نظرتون چی میتونه اونجا باشه؟ این ویدیو از یک یوتیوبر معروفه که میره توی جنگل و شبونه اونجا چادر میزنه و همیشه اتفاقات عجیب و غریبی توی اون مکانهایی که چادر میزنه میافته. حالا بیایید بریم ببینیم که این بار چی ثبت دوربینش شده. I've started the camera up like 18 times and done an intro. I just don't know. Nothing's really happening. I'm scared. I'm not scared. I'm nervous, but اون یه صدایی میشنوه و بلند میشه. درست پشت سرش یه پیکر رنگ پریده و انسان نما پنهان شده بین شاخ و برگی که توی جنگل هستش. دقیقاً تو تاریکی اونو زیر نظر گرفته بوده. با این حال اون همچنان به جستجو ادامه میده. what's that? What's that noise? بسیاری از علاقه‌مندان به ماورالطبیعه، به خصوص اونایی که علاقه‌مند به موجودات مرموز هستن، معتقدن که این موجود باید ریک باشه و این به این دلیله که برخی از ویژگی‌های اون مانند پوست رنگ پریده‌اش با اندام‌هایی که از حالت عادی بلندتر هستن و خزیدن و ناپدید شدن بدون اینکه اونجا رو ترک کنن دقیقاً شبیه ریکه. حالا نظر شما چیه؟ به نظرتون این چه نوع موجود ماورایی هستش؟ این ویدیو متعلق به سال 2017 هستش، زمانی که یه خانومی داشته کاری رو انجام میداده. انگار اینجا یه اداره هستش. توی اتاق یه موجودی هستش که اجازه تمرکز رو به اون نمیده. حالا دوربین مداربسته که اونجا هستش همه چیز رو ثبت کرده. بریم ببینیم.
دوربین دقیقاً یه چیزی رو ثبت میکنه که انگار از روی میز میفته پایین. گاهی اوقات صندلی حرکت میکنه و انگار کسی اونو داره میکشه. تقریباً با احتیاط به آرومی از جاش بلند میشه و بعد دوباره میشینه. انگار هنوز نمیدونه که توی اتاق چه خبره. این شخص انقدر مشغول کارش هست که این اتفاقاتی که داره دور و برش میفته باعث نشده که اون بترسه و هنوز نمیدونه که دور اطرافش چه خبره. اما چند لحظه بعد صندلیش خود به خود به عقب کشیده میشه که اصلا نمیتونه تصادفی باشه. اگر روشنایی این ویدیو رو زیاد کنیم قشنگ مشخصه که یه چیزی شبیه پیکر یه انسان که بزرگم هست صندلی رو به عقب حرکت میده. انگار یه چیز نامرئی اونجا هستش. این ویدیو از یک دوربین مداربسته هستش که روبروی یک خیابونه. یه لحظه نادر که بیشتر وقتا فقط ثبت دوربین‌های مداربسته میشه. نزدیک ورودی گاراژ درست نیمه شب این اتفاق میفته. صاحب خونه یه گربه داره و گربه فعالیتاش رو توی شب انجام میده. منظورش این بوده که شبا از خونه میرفته بیرون. اما دوربینش یه چیزی رو ثبت میکنه که انگار اصلا گربه اون نیست. ببینیم. بچه‌ها دیدین؟ گربه از توی خونه‌شون در اومده بیرون، به سمت وسیله نقلیه‌شون میره و بعد پرواز میکنه. به سمت پشت بوم خونه همسایه روبرویی میره. این اصلا نمیتونه یه گربه واقعی باشه. شاید واقعا این گربه‌ای که توی خونه اینا هستش یه جنه که خودش رو شبیه گربه کرده. نظر شما چیه؟ بعضی از بینندگان مشکوک این ویدیو گفتن که این نقص دوربین هستش، ولی خودتون نگاه کنید و قضاوت کنید. این نمیتونه نقص دوربین باشه. کاملا مشخصه که گربه بعد از اینکه از روی زمین داره راه میره یهو به سمت هوا یا به سمت آسمون کشیده میشه. توی این ویدیو یه خانومی رو میبینیم که جدیداً از دوست پسرش جدا شده. ببین این خانوم گفته که دوست پسرم یک وابستگی تاریکی به من داشته. حالا منظور اون فکر میکنم این هستش که اون شخص اهل دعا و طلسم بوده. حالا توی خارج که دعا نمیگن، بیشتر منظور همون طلسم و اینا بوده. و به این خانوم هم نگفته بوده توی خونهشون اشیا گم میشده، سر صداها میومده، ولی اصلا به چیز بدی فکر نمی‌کرده. این خانم فکر می‌کرده همه چیز اتفاقیه، تا اینکه از این پسر جدا میشه. سالها بوده باهاش زندگی می‌کرده، اما وقتی که جدا میشه اتفاقات خیلی ترسناکی توی خونش میفته. Separated. It's just something. What? بچه متوجه شدید چی بود؟ توی اون راهرو یه سایه‌ای رو میبینه که سری عکس میگیره. اون تعریف میکنه یه روز صبح قبل از اینکه از دوست پسرش جدا بشه بیدار شده، دیده توله سگش مرده و تموم گیاهای خونه پژمرده شده.
و میگه اون روزایی که با اون پسر زندگی میکرده یه وقتایی درا رو قفل میکردن ولی با صدای جیرجیر باز میشده. یه سری سایه ها توی خونه میدیدن که از این اتاق به اون اتاق میرفته و کلا توی خونه یه وقتایی یه نقاطی سرد میشده. حالا از زمانی که از این رابطه بیرون اومده این اتفاقات بیشتر شده. حالا به نظرتون این چی میتونه باشه که فقط توی زندگی این دختره هستش، با اینکه دوست پسر رفته ولی این توی این خونه هست؟ به نظر من کار اون پسر است که براش طلسم گرفته. حالا بازم نظر شما برای من خیلی مهمه، برام بنویسید توی کامنت ها. توی این ویدیو یه مادر رو میبینیم که توی رخت خواب دراز کشیده. قبلا شبیه این ویدیو رو براتون گذاشتم. همین اتفاق افتاده بوده ولی خب این شخص فرق میکنه با اون یکی. Okay. نیمه شبه و این مادر بیدار شده و دستش رو توی تاریکی داره دراز میکنه و دست تکون میده. یه کسی کنار تختش ایستاده و داره جواب میده. حالا اگر خوب گوش کنی یه صدای آرومی رو میشنوی که زمزمه میکنه مامان. کسی که این ویدیو رو به اشتراک گذاشته اسمش راجره و میگه این دقیقاً شبیه صدای خواهرشه که توی سال 2017 فوت کرده. بحث اصلی از همینجا شروع میشه. برخی از بینندگان میگن که این لحظه دیدار تسلی بخشی بوده که خواهر مرحومش به اون نزدیک شده. داره جویای حال مادرشون میشه. و این مادر به نحوی حضور اون را حس کرده. اونا اشاره میکنن که واکنش مادر ملایم به نظر میرسه، نه از روی وحشت. خیلی‌ها هم میگن این میتونه یه چیز کاملا متفاوت باشه، چیزی شبیه به تقلید صدای خواهر. تقلید کنندگان به خاطر استفاده از صداهای آشنا برای جلب توجه یا تعامل، خصوص توی لحظات حساس مثل خواب، شناخته میشن. بچه اینجا یه نظریه مطرح میشه که میگن الان حساسیت حالت خواب اتفاق افتاده. یعنی افرادی که توی حالت نیمه خواب و نیمه بیداری هستن پذیرای نیروهای ماورطبیعه میشن. میگن حالا مادر این شخص هم اون حالت بوده و یه چیزایی رو داشته میدید و درک میکرده. اصلا صدای خواهرشون نبوده، یه موجود تقلید کننده بوده. نظر شما چیه؟ این ویدیو در کانالی به نام ریکاردو کاستا پیدا شده. به جز این کلیپ توی اون کانال هیچ چیز قابل توجهی نداره. گفته میشه که اون جوونا داشتن توی خونه دوستشون وقت می‌گذروندن و با تخته ارواح بازی می‌کرد. بعد از اینکه اونها سراغ بازی دیگه‌ای میرن، یه فعالیت بسیار جالبی ثبت دوربینشون میشه. در ابتدا همه چیز به نظر عادی میاد تا اینکه یه چیز عجیب ثبت میشه. بیاید بریم ببینیم چی ثبت دوربین شده. É pra tu ver essa parada aí. به نظر میرسه که یه موجود توی پس زمین 14 صبح داره میدوه. نگاه کنید. تشخیصش خیلی سخته اما بعضیا میگن که اون رو یاد چنگک میندازن. موجودی که این پایین عکسه. نظر شما چیه؟ حالا این ویدیو ادامه داره، نگاه کنید. اونا فوراً متوجه میشن که یه چیزی توی خونه‌شون. شروع به جستجوی پاسخ‌های احتمالی میکنن. And start to look for possible answers. Tem nada aqui, doido. Bora. سپس اونا یه بار دیگه اون رو ثبت دوربین میکنن. توی این تصویر شاید فکر کنید که این یه آدمه، اما نگاه کنید اصلا سرش با بدنش تناسب نداره، گردن نداره و دستاش خیلی ظریف و لاغره. این ویدیو کاملا ترسناک. این صدا توسط علی مکدانیل ثبت شده. اون روز تازه از سفر ماهیگیری برگشته بوده که یه صدایی که خیلی شبیه جیغ بوده از یک دستشویی عمومی توی همون نزدیکی شنیده میشه. اون کسی رو ندیده که وارد دستشویی بشه، برای همین کاملا براش عجیب بوده. با دوربین موبایلش شروع به ضبط میکنه و وارد دستشویی میشه. ببینیم. What the? Bro.
There's nobody in here. Yo! What Ali did چیزی که علی توی اون زمان متوجه نشد این بود که به نظر می‌رسید کس دیگه‌ای نسبتاً نزدیک به اون توی دستشویی ایستاده باشه. با این حال خیلی از مردم گفتن که جیغا کاملا واقعی به نظر میرسه و برخی معتقدن که این فقط یه پروژه ویدیویی خوب بوده. اما اگر اینطور نباشه چی؟ اون چیزی که پیش علی ایستاده یک حالت سایه مانندی داره. مثلا ویژگی‌های صورتش مشخص نیست. دقیقاً شبیه یه دود میمونه.